یه روش ساده و سریع برای خشک کردن آلو. همینطور که میدونیم ما ایرانی ها تنقلات خشکباری رو زیاد استفاده میکنیم و آلو یکی از اون تنقلاتیه که غیر از اینی که به عنوان یه اسنک استفاده میشه، به عنوان یه ماده غذایی هم استفاده میشه. معمولا اونو تو آبگوشت بهالو، خوراک مرغ، تاس کباب، کوفته تبریزی و غذاهای دیگه میریزیم. پس مورد استفاده زیادی در آشپزیمون هم داره. بهتر اینه که آلو رو خودتون خشک کنین تا یه آلوی سالم و خوب داشته باشین و از بهترین آلوها استفاده کنین که داخل اون خدای نکرده کرم یا تخم کرم نداشته باشه. توی ظرفی آب ریختم، روی حرارت گذاشتم تا بجوشه. وقتی جوش اومد آلوها رو توی آب میریزم. اونقدری آلو میریزم که کامل زیر آب غوطه‌ور بشن. بعد از حدود 10 ثانیه آلوها رو شروع میکنم به برداشتن از داخل آب جوش. بعضی از آلوها که دیرتر برداریم ترک میخورن و هیچ ایرادی نداره. پوستشونه که ترک میخوره و هر دوی اونها چه ترک بخورن چه نخورن راحت پوستشون برداشته میشه. برای اینکه آلوها بهتر و سریعتر خشک بشن از یه صفحه مشبک استفاده میکنم و روی اون کاغذ آشپزی میذارم. به این دلیل از کاغذ استفاده میکنم و همینطور از صفحه مشبک که هوا خوب در جریان باشه و باعث کپک زدگی آلوها نشه. بعد از اینکه آلوها رو پوست گرفتم روی کاغذ میچینم. خیلی راحت پوستشون گرفته میشه. فرقی نمیکنه که ترک خورده باشن یا اینکه نه. به همین راحتی پوست اونها گرفته میشه. بعد از اینکه تمام آلوها رو پوست گرفتم و روی کاغذ روغنی چیدم، اونها رو زیر نور خورشید میذارم. میتونین از میوه خشک کن هم استفاده کنین، اما بهترین میوه خشک اونه که زیر نور خورشید خشک شده باشه. الان پایان روز دومه. آلوهایی که کوچکتر بودن خشک شدن. جمعشون میکنم که دیگه بیشتر از این خشک نشن، چون به اندازه کافی آب اونها گرفته شده. آلو غیر از مصرف غذایی میتونه مصرف دارویی هم داشته باشه. کسایی که معده‌شون خوب کار نمیکنه میتونن آلو رو خیس کنن شب و صبح به ناشتا بخورن. حالا این خیس کردن آلو میتونه با خاکشیر باشه یا اینکه بدون خاکشیر و اثر خیلی خوبی داره. روز سومه و من یه مقدار دیگه از آلوهای خشک رو جمع میکنم. همینجور که گفتم بهتر اینه که حتما آلو رو توی خونه خشک کنین تا یک آلوی سالم و خوب داشته باشین. در ضمن اینو بگم، من از آلوی زرد استفاده کردم، اما آلوی سیاه گوشتی تر و مناسب تر برای خشک کردن. این روز چهارمه و فقط چند دونه از آلوها مونده تا کاملا خشک بشه. زیر نور خورشید 5 روز طول کشید تا آلوها کاملا خشک شدن. دوستان یادتون باشه برای نگهداری اونها رو توی کیسه‌های پارچه‌ای بریزین و در یخچال نگهداری کنین. خدا نگهدارتون.